سلام علیکم دوستای نازنین، با امیدی که جور و صحتمند باشید. این آموزش ششمی PHP هست که انشالله در این آموزش ما PHP echo and print statement را میخوانیم. یعنی echo و print statement چی هست و ما به خاطر چی از این دو استیتمنت ها استفاده میکنیم و همچنان فرق این دو استیتمنت ها با همدیگر چی هست. میریم به اگزامپل. در اینجا ما یک فایل PHP را ساختیم و نام برش دادیم echo versus print.php. طوری که میدانیم این دو استیتمنت ها echo و print استیتمنت ها هر دوش به خاطر دیسپلی کردن مسیج استفاده میشود، یا هم به خاطر دیسپلی کردن یا هم به خاطر نمایش دادن اوتپوت ما از echo و print استیتمنت استفاده میکنیم. به طور مثال echo hello سیمیکالن و ذخیره. میایم در براوزر local host backslash نام فایل ما echo versus print.php. اینا به این شکل hello در اینجا نمایش داده شد و اگر من در اینجا کاما بتم یک استیتمنت دیگر را اضافه کنم به طور مثال world ایرا هم ذخیره و در براوزر من ریفرش کنم، یعنی echo به خاطر نمایش دادن اوتپوت در روی اسکرین استفاده می شود. و اکنون همین اگزامپل را با استفاده از استیتمنت پرینت در روی اسکرین نمایش می کنیم. از همان خست باید ما لاین را بریک کنیم. به خاطر لاین بریک ما می توانیم تگ های HTML را هم همراه PHP استفاده می کنیم. در داخل دبل کد ما تگ BR لاین بریک را استفاده می کنیم. در اینجا نوشته می کنیم پرینت، باز هم دبل کد در داخلش هلو و بعدن هم سوال و بعدن هم سیمی کالن ایره ذخیره و در براوزر چک میکنیم. این هم نمایش داد، ولی فرقش با echo این است که اگر ما در اینجا استیتمنت های دیگر را تایپ کنم، فار اگزامپل ما world، اگر ما در اینجا ایره نوشته کنم و ذخیره، در براوزر برای ما ارر نشان میده. یعنی در echo ما میتونیم بیشتر از یک استیتمنت را هم دیسپلی کنیم، اما در پرینت نمیتونیم. در echo ما میتونیم بیشتر از یک استیتمنت ها را هم با استفاده از کاما از همدیگر جدا کنیم و آن را در روی صفحه نمایش هم دیسپلی کنیم، و برعکس آن در پرینت ما نمیتونیم بیشتر از یک استیتمنت را در روی اسکرین نمایش بدیم. و همچنان فرقهای دیگر هم وجود داره. یک فرق دیگر echo همراه پرینت این است که echo ریترن ویلیو نداره، اما پرینت ریترن ویلیو داره که آن هم مساوی به یک است. و فرق دیگرش این است که در echo ما میتونیم مالتیپل پارامتر را استفاده کنیم، اما در پرینت ما نمیتونیم. و فرق آخری این دو استیتمنت ها این است که echo نسبت به پرینت کرده فاست، یعنی تیز است. اگر ویدیو خوشتان آمده باشد پلیز ویدیو را لایک کنید و همچنان به خاطر ریگولر آپدیت چینل ما را سابسکرایب کنید.